چطور بچه درود بر شما. مثل که کم کم دارم خسته میشم بعد از این 2 3 روز و یه 2 تا ویدیو درست کردم دیگه انرژی داره میخوابه. من سعی میکنم تو کاتگوری خیلی بیشتره، خیلی زیاده، یه سریشون رو برسونم، ولی به واسطه این که این کاتگوری الان زیاده و هر کدوم یه ویدیو در میاد و بعضیشون دارم میرم دیگه کم کم زیاد سرچ نیاز داره، به خاطر اینکه هر کسی به این چیزا اهمیت نمیده یا من خودم باید خیلی بیشتر ریسرچ کنم. خب اون پرسش رو کند میکنم، پرسش کند میشه بعد ببینم هر چی سرچ میزنم هی اون 5 تا آپشن هم پر نمیشه، 5 تا خیلی بیشتر میشه که خب اوکی ها، ولی جاهایی از کار نمیشه که میرم نه 5 تا مثلا نشده 6 تا شده 50 تا. خب ولی من بین اینا واقعا میخوام 5 تا در بیارم ببینم کدوماش واقعا تاپ 5 همه. باز اون ویدیوی حالت هاردکور یا حالا خیلی جدی به خودش میگیره که اوکی مثلا این داستان این المان به خاطر این خوبه، به خاطر این بده. ویدیوهایی که انقدر ریسرچ نیاز داشته باشه یا انقدر قرار باشه مثلا جدی تر باشه یا حالا من بیشتر تایم بگیره یه مقدار احتمالاً بیفته عقب‌تر، ولی سعی می‌کنم بین اون کاتگوری که دارم اونایی که سریع میشه در آورد، راحت میشه در آورد، مثلا ویدیو قبلیه حالا اگه این ویدیو رو به ترتیب بذارم اونا رو در بیارم. این ویدیو چیه؟ احتمالاً که تو تایتل و تامنیل هست. تاپ 5 که از الان نیست بهتون بگم، یعنی 20 تا آیتم احتمالاً این تو هست و تاپ 5 آیتم وپن اکیوپمنت یا کلن که گیرز. اگه طرف این خیلی راحته بخاطر اینکه 20 تا آپشن توش دارم، اگه طرف یه سری جا به دلم نمیره اینطوری هم که آقا تو تاپ 5 درست می‌کنی که بگه تاپ 5 من اینه دیگه، نمیشه هر چیزی که خوبه رو که جا بدی. ولی میگم هم به خاطر اون چیزی که اول ویدیو توضیح دادم، هم چون ممکنه تا مدت ها ویدیو اینطوری درست نکنم پس اینجا میذارم و میگم مثلا نتونستم فوکس کنم مثلا میرم سراغ این. الان مثلا میگم اوکی یکی از آیتم‌ها به یاد موندنی چیه؟ استاس فلاسک. و فکر کنم ردیت هستن این که آقا به نظرتون طعم استاس فلاسک چجوریه؟ ویدیو هست که به نظرتون میتونیم طعم استاس فلاسک رو در بیاریم. ممکنه همچین طعمی بده وقتی هیل میکنی خودت، طعم شربت میده، طعم شکر میده، طعم چی میده. آیتم مهمیه کلا، مسخره بازی خودش هم داره، مثلا تایمینگ بعد میزنی پانیش میشه دیگه، همینجوری یاد میمونه. یه چیز خیلی مهمیه. مثلا یه هیل معمولی نیستش که میخوری هیل میشه تمام شد رفت و اصلا حس نمیکنه که حالا همچین چیز مهمی بوده. البته قطعا بلاد وایل های بلادبورن هم میشه گفت که کلی لور پشتشون هست و بعضی موقع از عادت ماهانه استفاده میکنه. There are some crazy mans out there که میخوان طعم اون رو هم بچشن. I don't know اسم نمیارم. Hidden Blade of course قطعا. من هر چقدر اساسین بچگی دوست نداشتم فازشون و لباسشون دوست داشتم، یعنی دوست داشتم مثلا بدنم یه شکل خاصی بود تا بتونم لباس اساسینا رو بپوشم. هیدن بلید چقدر دوست داشتم بخرم، یعنی کل سرچم انقدر هیدن بلید بود مامانم چرا سرچ نکن میام رو میگیرن میخوام اینو چیکار فلان بسات ان هیدن بلید. حتی مثلا آرمور یعنی خود ست اساسینا رو هم میشه گفت، ولی اگه مثلا بخوام یکی رو انتخاب کنم قطعا برای ادزیو، یعنی انقدر بخوام انتخاب کنم قطعا برای ادزیو. کلاه آرتور، کلاه آرتور چرا که نه، من کلاه اینطوری میبینم اینجوری میکنم. پورتالگان و پورتال پوتیتو، یعنی دو تا چیز بمب کنار هم. وایدی یه سری لفظا و کلمات بدم میاد ولی بمب، واقعا بمب. ساعت جوئل، اورگودانگاه هم چی اون ماسکه توی کرش که میبرد رو صورت کرش بندیکوت و اون باکسا جعبه های توی کرش. یعنی من ماریو پلیر نبودم اون موقع پس مشخصا اون واسم خیلی آیکونیک تر و جذاب تر و خفن تر تا اون چیز علامت سوال ماریو. ولی گفتم ماریو قارچه توی ماریو و کلاه ماریو، یعنی تو کلاه ماریو رو جدا کن هر جا میذاری بذار دیگه، اصلا روش ام داره دیگه کی قرار نفهمه. مثلا به هر کی نشون میده بگیم برای گیمینگ که مگامن رو بگه اون رو نتونه تشخیص بده دیگه، در جا بعدش میگه ماریو. باستر سورد تو فاینال فانتزی و از فاینال فانتزی چند تا آیتم دیگه بخوام بگم من اینو کسی گن زدم، یعنی یه سری چیزا چشامو گرفت اینطوری بودم که بذار چند تا گان بلید بگم، چند تا وپن خوب بگم، مثلا چند تا ست آرمور و مثلا اکیپمنت و اگه اکسسوری خاصی دارن اکسسوری بگم. ولی اگه طرف که خب باید بیشتر پلی بدم بخاطر اینکه من مثلا نسخه‌شو نهایت پلی دادم، مثلا 2 نسخه دیگه هم بیشتر راجبش میدونم، خب 16 تا نسخه است. بعد اینطوری بودم که وای اینقدر زیاده سری بی خیال شدم، اینطوری بودم که اوکی در حد همین 2 تا اشاره باشه اوکی. چون چیز دیگه توی اون لول سطحی هم خب اینا رو من مثلا همیشه دوست داشتم. یکیش هایپرینه، حالا اگه اسمش رو درست بگم، یه گام بلید خیلی باحال من واقعا دوستش دارم. یکیش ریوالوره که میگم اینا ممکنه عوض شه وقتی من بازی کنم و اینم
چه گامبلیایی داره، ولی از دور مثلا اینا رو میدم همیشه دوست داشتم و به نظرم باحال. گاد آف وار بلید آف کیاس و نگی میخوای چی بگی، ولی عکسش هم به همون اندازه خیلی خفنه. ولی مثلا وپن آف اولمپیوس واقعا نه، وپن هیدیز نه، کلی وپنی هستش که من میتونم بگم مه. یونیک هم باحالم، ولی خب بلید آف کیاس که ته قضیه است دیگه، یعنی اصلا یه حس اشتباهی داره اگر جایی که نیاز نیست تو بدون بلید آف کیاس بری. نمیدونم کاملا یه همچین چیزی. و یه سری از این آیتما هستن که تو داستانشو بگی، لورشو بگی، خیلی بیشتر تاثیر میذاره، خیلی ایمپکت فول تره. مثلا باستر سورد فقط دیزاین نیست، شاید یه وپن گادز توریه که ولی like it's everywhere. یا حتی لورش مثلا بلید آف کیاس همینطور. تو فقط دیزاین رو بخوای در نظر بگیری شاید مثلا بتونی بگی وپن لوسیفر تو دیویل میکرها یکی از بهترین وپناست، به خاطر اینکه اون گیم پلی خاصی که میده مثلا یه کمبوهای یونیکی رو در میاره که نباید این وپن حذف میشد. گفتم دی ام سی چند تا وپن اونجا بگم. دکتر فاست، رد کوین، نوان و کاولری. این چیزایی که بخوام سریع بخوام بگم ایناست. مثلا کاولری که تهشه، یعنی من اینجوری هم کاش کامبوی شش خیلی دوستش دارم، خیلی خفنه. از زمان DMC 2 ما قرار بود همین چیزی بگیریم و تو DMC 5 گرفتیم. DMC 5 به نظرم جای یه سری وپن خیلی خالیه، یعنی یه سری وپن باید اونجا اضافه میشد دیگه. انقدر یا DMC 6 باید بیاد یا DMC 5 این کارو میکنه، من نمیدونم. باید یه سری مدار اضافه کنید، باید بگید آقا لگسی وپن همون موفسته، من موفست جدید بهت نمیدم ولی بهت میدم اون وپن رو. Come on please for fuck's sake. و وپن دکتر فاست یه ذره تریکیه، به عنوان اکیپمنت هم میتونی حالا حساب کنی، ولی خب واقعا نه، تو اونو که میذاری خب نمیتونی دیگه فایت دیگه حالا یا حالت بیشتر خود نمیگی. ولی داشتم فکر میکردم واقعا لباس دانتر رو من دوست دارم، یعنی لباس اون شکلی. میگم این ویدیو ذره تریکیه، انقدر چند تا کاتگوری مختلف، آیتم، وپن، آبجکت میتونه باشه حتی، یعنی من آبجکت رو قطعا بعداً درست مثلا میخوام یه درست کنم برای آبجکتی که بتونم بگم مثلا بگم رد برل. اصلا من توی یه گیم رد برلی میبینم که منفجر نمیشه، حس بد ببینم، میگم که این تو یه جای کارت میلنگه، خراب کرد. آرمور ست، اکسسوری، شلوار رو میتونی جدا بگی، لباس رو میتونی جدا بگی، جکت رو میتونی جدا بگی، مثلا دیفالت اسکین رو میتونی جدا بگی، مثلا کاستوم آرمور رو یا چیزای خود میتونی درست کنی یا چیزایی که پیدا می‌کنی میتونی جدا بگی. خیلی چیزا هست، یعنی خیلی چیزا هست. این ویدیو هم یه ذره همه چیزا با هم کنارم قاطیه، ولی اینا مثلا اگر یه دایره در نظر بگیریم یا بگیم این شاخه به شاخه میشه و هی فاصله میگیره، به نظرم این چیزی که توی این ویدیو دارم میگم نزدیک به همه. همه‌شو به عنوان یه سری اکیپمنت میتونی در نظر بگیری. آقا لباس تو هم اکیپمنت، وپن تو هم یه اکیپمنت، یعنی خیلی دیگه داریم حالا جنرالایزش میکنیم. من خودم اونطوری دوست ندارم، من خودم میگم دوست دارم اینا جداگونه باشه. مثلا لباسای مهمی که کاراکترها دارن، حالا کلاه باشه، ساعت جوئل باشه، وپن‌های آخه خود وپن چند تا کاتگوری داره. میگم بپذیرید این یه دونه ویدیو انقدر باز باشه و انقدر آپشن ها حالا زیاد باشه، بیشتر از 5 تا باشه. آره بهونه هم که دیگه گفتم دیگه. کامپانین کیوب بود، نمیدونم گفتم یا نه، توی پورتا کامپانین کیوب. وپن گیرز، من فن گیرز نبودم، گیرز بازی نکردم. جایی بوده که من نبینم این وپنو، یعنی وپن باحالی هم هست، وپن خاصیه، ولی نمیدونم خیلی اوکی هم هست، دیزاینش واقعا اوکی، دوست داشتنیه. حالا اینکه داستان چقدر پشتش داره یا نه نمیدونم، ولی قشنگ امضای اثره. و خب چی بهتر از این تو یه وپنی در آوردی که انقدر میتونی روش سوار شی. علامت تعجب، چند ثانیه وقت میدم ببینم کیا میفهمن. متال گیر باکس یه مثلا که اصلا اسم نداره، یعنی اومدم سرچ کنم همه میزدن علامت تعجب، نمیدونم واقعا اسم نداره یا هر چیه. من متال گیر رو فقط فانتوم پین رو بازی کردم، شاید مثلا یه تجربه ریزی با اسنیک ایتر داشتم، اونقدر خاطر ندارم یا اصلا یادم نمیاد میتونستی از هم چیزی استفاده کنی یا نه. ولی آره این قضیه باکس توی متال گیر یعنی یکی از چیزایی بود که به نظر اینطور بود که اوکی باحاله، همین چیزی رو میتونم بهش اشاره کنم، چرا که نه. بازی فایتینگ من میگم حالا شاید اونقدر خاطر نداشتم، ولی مورتال کامبت 2 پلیر بودم، مورتال کامبت ایکس هم دوست داشتم. نمیگم پلیر که میگم حرفه‌ای نبودم، کمبو بلد نبودم، ولی خب هر جا دستگاه مثلا با یکی می‌خواستم بازی کنم، چی بازی می‌کردیم؟ یا کرش بازی می‌کردیم یا مورتال کامبت بازی می‌کردیم. 2 و 10 یعنی این دو تا نسخه‌ایه که من بیشتر خاطره باشه. 9 اصلا نتونستم بازی کنم، یعنی من کریتوس اول اینجوریام که این دروغه، این کریتوس مورتال کامبت چیکار؟ خیلی دوست داشتم بازی کنم، نتونستم، فرصتش نداشتم. ولی آره حالا کاری ندارم، اینا حالا یه مقدار همینطوری گفتم خاطراتوری. اسپیر اسکورپیون، او مای گاد، گت اوور هیر که دیگه اصلا جای خود داره، ولی اون وپنش خیلی باحال. من دیوانه بودم بچه، نمیدونم مثلا بچگی چرا یه سری چیزا رو تجربه کرده بودم، یعنی حالا یه سری اثر خوشایندآمیز چیل بودن،
دیگه اینجورم که اوکی مشخصه که الان چرا یه سری چیز خشن رو میگم. نه اینا خشن نیست اصلا، چیله، بورینگه اصلا. این خشن نیستش که این صرفا یک نظر فیزیکی و آناتومی داره مثلا نشون میده، حال و همزن خشونتی نداره. آرمور ست داشتم فکر میکردم که بودم که خب که مثلا تو فرام سافر چیا رو بگم، خیلی آرمور ست های خوبی داره، ولی مثلا الرینگ بخوام یکیش انتخاب کنم ملیکف آرمور اینجورم که با سولت با اون یه دونه بازی میکنم تموم، اصلا نمیدونم خیلی دوستش دارم، خیلی باحال. بلادبورن اینجوری هم که I cannot choose like مثلا دارک سولز یک چند تا هست واقعا حالا بگم انتخابمه، ولی مثلا دیزاینی شاید نباشه، اینطوری باشه که اوکی این لورش خیلی خفنه، حالا بین بقیه آرمورا اوکی تر، ولی یه دونه هستش که ببین دیگه سینما دارک سولز 2 فرام و حالا جالبش اینه اون آرمور فکر کنم از آرمور ست بده توی بازی، مطمئن نیستم، ولی I'm sold man, I'm sold. برای وپن دوباره نوشتم مونلایت بلید. of course اگه بخوام یکی انتخاب کنم مونلایت بلید، ولی اگه بخوام چند تا انتخاب کنم حتی مونلایت بلید رو میتونم بذارم کنار، بگم نه یه سری وپن ها هستن من خیلی دوستشون دارم، خیلی خفنن، باید با اونا برم جلو. ولی خب آره اوکی یه دونه بخوام انتخاب کنم مونلایت بلید، و حتی به نظرم توی سکیرو هم باز جا داشت که باشه، خیلی محدود حتی، ولی خب تو نمیخواید حتما اون چیزا رو پرت کنه که یه پنی بذار که رنگی باشه دیگه، ولی حالا اونقدر مهم نیست. اوکارینا زلدا، من نمیدونم اوکارینا یه اینسترومنتی بوده زلدا از اون استفاده کرده یا زلدا اون اینسترومنت رو آورده، I don't know how does that work. نمیدونم، ولی من اوکارینا سعی کردم بخرم و تنها دلیلش زلدا بوده، یعنی اصلا سازه رو همینطوری اینجوری به جهنم. زلدا خیلی چیزا داره که بشه گفت شیلدشه، مستر سوردشه اگه اشتباه نکنم، یه سری لباساش و یه سری آرمور ستاش دونه بخوام انتخاب کنم، حالا میدونم تقلب، یعنی یه سری جاها نه حالا سر زلدا سر یه سری گیم دیگه چند تا چیز گفتم، ولی خاطر اینکه خب 20 تا چیز نمیدونم فرصت بدید، اجازه بدید. برای فال اوت پیپ بوی، یعنی من فال اوت بهش فکر کنم مثلا یه چیزی بگم آقا این یه اکیپمنتی داره که خیلی خاصه، خیلی مثلا مهمه، هیچ چیزی جز پیپ بوی نیست اگه اسمش اشتباه نگم، تازه باحال اینجوری ساعتتون هم که ساعت بنتن دیگه بیسیک. گفتم بنتن، یه لحظه داشتم به این فکر کردم بگم ساعت بنتن تو بازی بنتن، ولی what a cheat. یه چیز دیگه هم میگم، حالا اینو آخر میگم واسه اون نوستالژی باشه. من اینو پیدا نمی‌کردم چیت شد، همیشه جلوم بود یا اصلا فکر کنم حفظ بودم میزدم، فقط با یه حال عجیب و غریبی میداد تا بالا بری ببینه تا کجا میره. شهر حال نداری با جت پک بری، جی تی سان اندریاس جت پک میتونی بگی وسیله نقلیه است، یعنی اینو من تو وسیله نقلیه میذاشتم در از تاپ 5 جی تی سان اندریاس جت پک آن د تاپ. میگم حالا ویدیو یه ذره فوکس نبود، این چیزا رو اوکی میکنم، گفتم دیگه حالا یه دلیلی که اونقدر رو این یه سری چیز سوار نمیشم اونقدر توضیح نمیدم، هدفیه که اصلا این ویدیو رو رکورد کردم چی شد که این شکلی شد. یکم فرصت بدید، احتمالاً جداگونه رو هر کدوم اینا چه تکی چه گیم به گیم چه کاتگوری به کاتگوری من سوار میشم. قطعاً که یک سری چیزا دارم جا میندازم، ولی یک سری ویدیو فوکس تر که دادم سعی میکنم حالا به شکل مختلف اوکیش کنم. فعلا دارم سعی میکنم میدونید دست گذاشته باشم رو خیلی چیزایی، ویدیو تا 5 دارم میدم، میتونه فقط تروبل ها باشه، یعنی مثلا تمام آیتم های تروبلی که توی بازی مختلف خیلی خفن، میتونه به خصوص فقط دگر باشه، به خصوص فقط چه بدونم نیزه باشه، تمام اینا رو میدونم، تا اون حد میشه جزئی کرد، میشه مثل این ویدیو جنرالایزش کرد بگی اکیپمنت why not. درست کردن همین ویدیو هم کلا یکم سخت شد، اگه حالا خودم محدود میکردم بیا آقا دیفالت لباس کدوم کریر رو دوست دارید یا کدوم گیم اکیپمنت هایی که پرسونالیتی دارن، داستان دارن، دیزاین نه یا دیزاین خیلی ایمپرسیوه، یه چیزی رو اچیو کرده. اگه بخوام سرچ کنم پیدا نکنم که دیگه بدتر دهنم سرویسه، من باید بیام من بچگی خودم یه سری گیما رو دوباره قشنگ بعد یه ریسرچ داشته باشم. اوکی من اینو دوست دارم، این واقعا خوبه، این فکر میکنم دوست دارم، بده چجوریه دیگه یه سری جا واقعا سخت. فعلا نه، ولی یه روز حتما شما چه آیتم وپن اکیپمنتی هست که دوست داشته باشید میتونید لیست کنید، میتونید شما 5 تا نگه دارید، میتونید شما با هدفتر ببرید جلو، میتونید مثلا من همینطوری
رندوم یه سری چیزا رو بگید، خاطر بازی هر چیه اوکی، چه کامنت این ویدیو باشه چه دیسکورد باشه. اگر ایده خاصی توی ذهنتون هست، اگه چیز خاصی هست که میخواید بهش اشاره کنید، حتما، چرا که نه. همین، چیز دیگه ای نمیمونه. دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردید. میگم منم سعی میکنم بیشتر رو این چیزا سوار شم، بیشتر رو این چیزا دست بذارم، ولی بعضیاشون خیلی ریسرچ زیادی میخواد. من یه ویدیو فرست ایمپرشن میدم، بررسی میدم، آنالیز میدم، 2-3 ساعت میشه، در حالتیه که مثلا بازی رو همون لحظه بازی کردم یا حالا مثلا نهایت 2 ماه قبلش بازی کردم، خیلی چیزا رو اون لحظه متوجهم، ولی بازم خیلی چیزا رو میس میدم. یعنی اون 2 ساعتم خیلی موقع کافی نیست سر همچین چیز جزئی که یه بازی 1000 تا آیتم داره، 1000 تا کالکتیبل داره. همون خودش یه ویدیو جداست، 5 تا کالکتیبل یونیک توی بازی ها. از الان یکیشو میگم، اون کارتریج چیه توی دوم، اونو به نظرم خیلی باحال، خیلی خفن. من حال میکردم مثلا اونا رو پیدا میکردم. حتی توی دوم فکر کنم مینی فیگور و استند و اینا میتونی پیدا کنی، خیلی باحال اینجور چیزا. میگم من حال میکنم. یه مقدار فکر میکردم ساده تر باشن این ویدیو، بعضیاشون ساده تر هستن، واقعا خیلی ساده تر، خیلی ساده تره. همین ویدیو هم که میگم دارم اذیت میشم، خیلی ساده تره به نسبت یه سری ویدیو که من دارم درست میکنم و واقعا آزاردهنده است. اصلا ساده بودنش اصلا مطرح نیست. یونیک، بامزه است، فان، دسترس پذیره، هر کسی میتونه ببینه و بگه اوکی من گیمر نیستم ولی 5 تا آیتمی هستش که تو ذهنم باشه. چون فقط واسه گیم نمیشه گفت، واسه انیمه میتونی بگی. یعنی مثلا اکسسوری، مثلا اون گوشواره تانجیرو، همون میتونی بگی بابا مثلا اون چیزایی به یاد موندنی. چه بدونم مثلا سیستم پاور اپ توی درگن بال، 1000 تا چیز این شکلی میشه. حالا که اینو گفتم، واسه مدیوم های مختلف هم دوست دارید من اینو درست کنم؟ یعنی مثلا وپن یا آرمور ست یا حالا چه چیزهای مختلف این شکلی که توی انیمه، فیلم دیدم و بگم هرچی کامنت کنید. و همین الان که به ذهنم رسیده، مشخصا من خودم رفته تو برنامه، اگه فعلا نه یه روز حتما. همین دیگه، واقعا چیزی نمیمونه. دمتون گرم که تماشا کردید و شب و روزگار خوش.